سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس این شما و این غزل 17 دیوان حافظ که غزل متفاوتی هم هست. خب ممنون از اینکه 16 غزل قبلی حافظ رو دیدید تا برسیم به غزل 17. ضمن اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید و اگر قصد حمایتی بیش از این داشتید میتونید از دکمه جوین در کنار سابسکرایب استفاده بکنید. بریم سراغ اصل ماجرا. غزل 17 حافظ که عرض کردم یک غزل متفاوته. از این جهت که تا الان عادت داشتیم همیشه حافظ رو در حال رندی و نظربازی و عشقبازی ببینیم، در حال نوشیدن می ببینیم، در حال لذت بردن از دنیا و علل خصوص در شعرش در حال شیطنت ببینیم، چون همیشه شعرش شیطنت های مخصوص خود حافظ رو هم همراه خودش داشته. اما غزلی که امروز میخوام براتون بخونم یک غزل بسیار غمگینه، از این جهت که خیلی معتقد هستن که این غزل رو حافظ در دوری و فراق از همسرش سروده، به خاطر اینکه او به تنگ اومده از این شرایط زندگی حافظ و نظربازی او و میخواری او و او رو رها کرده و رفته و حافظ در فراق او این رو سروده، در صورتی که از ابیات بر میاد که این گونه باشه اما نه صرفاً همسرش. ابیات به نحوی سروده شده که مشخص میکنه برای شما که او در فراق یاری این رو سروده که او رو رها کرده و به کلی رفته. برای همین هم خیلی غمگین هست، اما چون اسمی نیاورده یا اشاره خیلی دقیقی نکرده این که ما بخوایم حتما قضاوت بکنیم که کسی که داره راجبش صحبت میکنه همسرش بوده یه مقداری احساس میکنم عجولانه است. بنابراین چیزی که مسلمه اینه که یاری بوده که او رو رها کرده. اینکه او چه کسی بوده، همسرش بوده یا معشوق او بوده، الله اعلم. بریم سراغ غزل، اول بخونیمش و بعد تفسیرش بکنیم. حافظ در غزل 17 میگه: سینه از آتش دل در غم جانانه بسوخت، آتشی بود در این خانه که کاشانه بسوخت، تنم از واسطه دوری دلبر بگداخت، جانم از آتش مهر رخ جانانه بسوخت. سوز دل بین که ز بس آتش اشکم دل شمع، دوش بر من ز سر مهر چو پروانه بسوخت. آشنایی نه غریب است که دل سوز من است، چو من از خویش برفتم دل بیگانه بسوخت. خرقه زهد مرا آب خرابات ببرد، خانه عقل مرا آتش میخانه بسوخت، چون پیاله دلم از توبه که کردم بشکست، همچو لاله جگرم بی می و خمخانه بسوخت. ماجرا کم کن و بازآ که مرا مردم چشم، خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. ترک افسانه بگو حافظ و می نوش دمی، که نخفتیم شب و شمع به افسانه بسوخت. بریم برگردیم تفسیرش کنیم، لذت میبریم. خب من فکر میکنم قبل از اینکه غزل رو تفسیر هم بکنم متوجه فضای غمناکش شدید. حالا معنی و تفسیرش میکنیم، میریم جلو بیشتر متوجه میشیم. در بیت یکم میگه: سینه از آتش دل در غم جانانه بسوخت، آتشی بود در این خانه که کاشانه بسوخت. آتش اینجا استعاره از غم هست، غم دوری و اندوه فراق هست. اینجا جانانه هم منظور معشوق هست، جانان میگن، جانانه هم میگن، به معنای معشوق هست. خانه اینجا اشاره به سینه حافظ داره که میگه دارم داخل سینم این غم رو پرورش میدم. و کاشانه یک فرقی با خانه داره. معمولا کاشانه به منظور کل هست و نیست هست، یعنی یه وقتی هست میگه خونم سوخت، یه وقتی میگه خونه و کاشونم سوخت، یعنی هر آنچه دار و ندارم بود سوخت و رفت. اینجا کاشانه منظور از کل هست و کل هست و نیست عملا شاعر. یعنی یه بیت اینه که سینم از آتش سوزنده این دل در غم و اندوه فراق معشوق من داره میسوزه و در این
خانه یعنی این سینه از غم و دوری فراق معشوق یک آتشی شعله‌ور شده بود که تسری پیدا کرد و سرایت کرد به کل هست و نیست من و پس از اون کل کاشانه من و هست و نیست من رو سوزوند. یعنی این آتش درون سینه من یواش یواش بزرگتر شد و کل کاشانه من رو از بین برد. آتشی بود در این خانه که کاشانه بسوخت. جای دیگه همین اغراق رو کرده. در بیت دیگه از یکی از غزلهاش میگه زین آتش نهفته که در سینه من است، خورشید شعله است که در آسمان گرفت. یعنی این روشنایی و سوزش خورشید از سرایت آتش درون سینه من هست. کجا بذارم؟ چرا من یه جا ندارم که اینو بذارم؟ من هر دقیقه دستم شکست، اینو این 2 کیلو رو گرفتم دستم. در بیت دوم میگه تنم از واسطه دوری دلبر بگداخت، جانم از آتش مهر رخ جانانه بسوخت. داره به 2 تا آتش مختلف اشاره میکنه که حالا عرض میکنم چی هست. از واسطه یعنی به واسطه و به علت. گداختن هم که به معنی شعله ور شدن و سوختن هست. به گداخت یعنی شعله ور شد، آتش گرفت و کاملا سوخت، نابود شد، رفت پیکارش. علت این که میگم داره به 2 تا آتش مختلف اشاره میکنه، ببینید یه وقتایی آتش میتونه آتش شوق باشه، یعنی شما از میل و شوق به چیزی در حال جلز و ولز کردن و سوختن باشید که خب مسلماً شیرین هم هست. یه وقتایی هست این آتش حسرت هست، یعنی شما در حال سوختن در حسرت از دست دادن چیزی هستید یا حسرت کشیدن چیزی، صرفاً حسرت از دست دادنش. یه وقتی هست آتش فراق و دوری هست و یه وقتی هست که این آتش محبته. این محبت وقتی عریض و طویل میشه، وقتی عمیق میشه، تبدیل به عشق میشه. و وقتی تبدیل به عشق میشه، عشق سوزاننده است، سوزناکه و چنان آتشی به دل شما میزنه که این شعله ها دور و بر شما رو میگیرن، این شراره هاش به همه جا سرایت میکنه و در انتها از شما چیزی به غیر از خاکستر باقی نمیگذاره. در اینجا هم در مصرع اول داره به یک آتش اشاره میکنه و در مصرع دوم به آتش دیگر. در مصرع اول داره میگه که این آتشی که داره من رو میسوزونه آتش دوری و فراق اوست و در مصرع دوم هم داره میگه این آتش محبته. این محبتی که تبدیل به عشق شده و بعد شعله هاش من رو در بر گرفته. تنم از واسطه دوری دلبر بگداخت. میگه این بعد فیزیکی و جسمانی من، جسم من به واسطه دوری و به علت دوری و فراقی که بین من و دلبرم افتاده در حال سوختن هست. و از طرفی در مصرع دوم میگه جانم از آتش مهر رخ جانانه بسوخت. میگه جانم هم از آتش شوق و محبتی که به دلبر خودم داشتم، آتشی که ابتدای محبتی که تبدیل به عشق شده و بعد شعله هاش من رو در بر گرفته و من رو خاکستر کرده، میگه جونم که اونجوری داشت میسوخت از آتش محبتی که به او داشتم، از میلی که به او داشتم. فقط جسمم مونده بود، فقط تنم مونده بود که اون هم از واسطه دوری دلبر بگداخت، که اون هم زمانی که رفته و بین ما فراق افتاده و از من دور هست به واسطه این دوری سوخته. جای دیگه هم این تعابیر رو به کار برده. در بیت دیگه در یکی از ابیاتش در غزلهای دیگهش میگه فکر عشق آتش غم در دل حافظ زد و سوخت، یار دیرینه ببینید که با یار چه کرد. این فکر این عشق آتش زده دل حافظ رو و خاکستر کرده. ببینید یار دیرینه ما، یار قدیمی ما با یار چه کرده. بیت سوم که حاوی یک تعبیر خیلی عاشقانه و لطیف است. میگه سوز دل بین که ز بس آتش اشکم، دل شمع دوش بر من ز سر مهر چو پروانه بسوخت. سوز دل بین یعنی ببین چقدر دل من شدیداً در حال سوزش هست. خوب توجه کن بهش. و توی ادامه مصرع اول که میگه ز بس آتش اشکم، این یعنی از شدت غم و از شدت آتشین بودن این قطرات اشک من، آتش اشکم یعنی اشکهای من آتشین داره میریزه. حالا معنی بکنم متوجه میشید. داره میگه که تو ببین این دل من چجوری در آتش شعله وره و از شدت سوزش این من چنان میگریم، چنان گریه میکنم
که اشک‌هام هم از سوزش این غم آتشین داره پایین میریزه. اشک‌های منم شعله‌های آتشه، اونقدر آتشین که دل شمع هم به رحم میاد و از دلسوزی مثل پروانه به حال من میسوزه. ببینید این یک تعبیر عاشقانه است. میگن هنوز هم ما این قاعده رو داریم، میگن پروانه دور شمع انقدر میچرخه تا آتش بگیره و خودش هم بسوزه. این تعبیر رو ما امروز هم داریم وقتی میخوایم بگیم که کسی به کسی خیلی توجه میکنه و مراقبت میکنه ازش و خیلی عاشقانه به او عشق میورزه، میگیم که مثل پروانه دورش داره میچرخه. این تعبیر اینجا هم به کار رفته. خب قاعدتاً منظور اینه که یعنی قاعده این بوده که همیشه این پروانه دور شمع در حال سوزش انقدر بگرده که خودش هم پر و بالش بسوزه در کنار اون شمع. اما اینجا داره میگه من انقدر آتش اشکم، انقدر من غمگینم و انقدر سوز در دل من هست که من وقتی اشک هم میریزم این اشک ها آتشینه و دل شمع رو هم به رحم آورده و شمعی که قرار بود همینجوری بسوزه، شمعی که قرار بود روشن باشه و پروانه دورش بسوزه، این شمع به حال من دلش آب شده و در حال سوختنه، مثل یک پروانه لطیف و نازک دل شده. جای دیگه میگه در میان آب و آتش همچنان سرگرم توست، بس که در بیماری هجر تو گریانم چو شمع. در بیت 4 که بیت انصافاً زیبایی هم هست میگه آشنایی نه غریب است که دل سوز من است، چون من از خویش برفتم دل بیگانه بسوخت. آشنایی یعنی آشناست، یه دوست صمیمیه. نه غریب است یعنی غریبه نیست، گمان نکنی که غریب است. دلسوز هم اینجا به معنایی که استفاده میکنیم نیست، به معنای مهربان نیست، کسی که دلسوز آدمه به آدم محبت میکنه. نه، اتفاقا اصل معنی کلمه است دلسوز، کسی که دل رو میسوزونه. اینجا این معنی ازش برداشت میشه. این از خویش رفتن هم این ایهام داره، 2 معنی میتونه داشته باشه. یکی از دست رفتن و برباد رفتن کلا، یعنی کلا دیگه وقتی از خویش برفتم یعنی دیگه در و داغون شدم دیگه، از خود بی خود دیگه از خودم رفتم، برباد رفتم، عملا از دست رفتم. و میشه معنی دومش رو هم از خودی ضربه خوردن دونست. جفتش رو هم میتونید تفسیر بکنید، با جفتش هم بیت معنای جذاب میده و این هنر حافظ. از حافظ چه خوشحال باشه چه غمگین طوری غزل میگه که کسی نمیتونه. معنی بیت اینه که آشنایی نه غریب است که دلسوز من است. میگه کسی که خونه دل من، این خانه‌ای که در سینه من بوده رو این چنین به آتیش کشیده که این آتش به کل کاشانه من سرایت کرده و هست و نیست من رو سوزونده و برده، غریبه نیستا، یک آشناست، یک دوست صمیمیه، معشوق من بوده، دلبر من بوده. این گمان نکنی که غریب است یا دشمن منه. نه، دشمن من نیست، معشوق من دل من رو اینجوری سوزونده. چون من از خویش برفتم دل بیگانه بسوخت. من وقتی کاملا در این آتش سوختم. در کدوم آتش؟ در آتشی که دوست من برپا کرده، معشوق من برپا کرده و من درش چنان سوختم که خاکستر شدم. وقتی کامل سوختم و از بین رفتم، به نحوی سوختم که دل بیگانه و غریبه برای من سوخت. اینجاست که عرض میکنم خیلی خیلی غزل غمگینه. در بیت 5 تقریبا میشه گفت اشاره هم میکنه به دلیل این فراق و جدایی. میگه خرقه زهد مرا آب خرابات ببرد، خانه عقل مرا آتش میخانه بسوخت. خرقه که بارها عرض کردم خدمتتون، لباسی است که بر تن زاهدان و صوفیان بوده و خب این نماد تقوا و پرهیزگاری به حساب میاد. آب خرابات هم که همون باده و شراب هست و آتش میخانه هم استعاره از شراب هست. مجددا معنی بیت اینه که خرقه زهد مرا آب خرابات ببرد، این بنیاد زهد و تقوا و پرهیزگاری، این شالوده پرهیزگاری و تقوای من رو که شراب و باده برباد داد و فرو ریخت. از طرف دیگری خانه عقل مرا آتش میخانه بسوخت. این خانه عقل و خرد من هم در همین میخانه و در آتش این می سوخت، در آتش این شراب سوخت. و عملا دارم میگم این میگساری و شرابخواری کلن عقل رو از من رو بوده و برده دیگه. البته اینطور نیست که حافظ از این موضوع ناراحت باشه ها.
حالا اینجا داره شکایت میکنه، میگه این رو شاید دلیل این فراق و جدایی میدونه، این سبک زندگیش رو از معشوقی که الان رهاش کرده، ولی ناراحت نیست از این موضوع. از این هیچ وقت پشیمون نیست که خرقه زهدش و خانه عقلش رو به فنا داده. الان بیت 5 نیازی نیست راه دور بریم، در بیت 8 همین غزل اثبات میکنه بهتون که چرا هیچ وقت از این مسیری که پیش گرفته، از این به آرامش رسیدن در میخانه، از این نظربازی، از این عشق بازی و از این عشق ورزیدن به تمام اجزای عالم، چه انسانها و چه حتی اشیا، چه شراب و تمام زیبایی های این عالم، هیچ وقت پشیمون نشد. به خاطر اینکه همیشه از خرقه بیزار بود و این خرقه رو نماد زهد و تقوای ریاکارانه میدید که این رو وسیله میکنن برای کسب منفعت، که امروز زیاد میبینیدش. و عقل رو هم همیشه عاجز و ناتوان در درک و فهم و دریافت عشق میدونست. معتقد بود عقل توان فهم عشق رو نداره، برای همین جلوی عاشق شدن رو گهگداری میگیره. جای دیگه میگه، توی غزل دیگه یه بیت جذابی داره، میگه کرشمه تو شرابی با عاشقان پیمود، که علم بی خبر افتاد و عقل بی حس شد. یعنی زمانی که این کرشمه عشق رو دید، عقل نتونست تاب بیاره، اصلا نفهمید چی شد، عقل بی حس شد، اصلا نفهمید قضیه از چه قراره. و علم هم بی خبر بود ازش، چون علم هم قدرت درکش رو نداشت. بیت 6 بقیه من زیباترین بیت این غزل هست، یه مقدار با دقت بهش نگاه کنید. میگه چون پیاله دلم از توبه که کردم بشکست، همچون لاله جگرم بی می و خمخانه بسوخت. خیلی قشنگه. لاله یک گل سرخه که ظاهرش مثل جام شراب میمونه اگر دقت کرده باشید، و درونش یک سیاهی وجود داره در میانش که حافظ این رو نشانه داغ عشق میدونه. یعنی میگه این لاله مثل یک جام شراب میمونه که اون درونش رو داغ عشق سوزونده و اونجوری سیاه کرده. داره میگه چو پیاله دلم از توبه که کردم بشکست. اون پیاله و جام شیشه‌ای شراب چقدر راحت میشکنه، به ضربه‌ای میشکنه. میگه توبه من استحکام و قدرتش قد همون جام شراب بیشتر نیست. توبه که میکنم بلا فاصله میشکنه. چو پیاله دلم از توبه که کردم بشکست. این هر وقت توبه کردم که دیگه سراغ باده‌خواری نرم و پرهیزگار باشم و زاهد باشم، با تقوا باشم، مثل همون پیاله‌ای که باش شراب رو می نوشم یک ضربه کوچک شکسته و من باز هم سراغ عیش و عشرت و شراب رفتم. همچون لاله جگرم بی می و خمخانه بسوخت. داریم که جگر من هم مثل لاله که در دل خودش یک داغ عشق داره به صورت طبیعی، از روز ازل هست، همون بدو تولد من داغ عشق داشته دل من، و جگر من هم برای همین کبابه، چون از همون روز ازل این گونه بوده، از روز ازل این داغ عشق بر دل من بوده و این داغ از شراب و می و خمخانه نیست. من از ابتدا عاشق پیشه بودم و این داغ بر دل من از همون عشقه، واسه خاطر شراب و می و میخونه و خمخونه نیست. و در نظرگاه حافظ، در دیدگاه حافظ، توبه همیشه در مقابل وسوسه عیش و نوش شکست پذیره. قبلا راجع به این مسئله صحبت کردم. چون او عاشقه، مکتب او عشق ورزیدن هست و اینکه بخواد از عیش و نوش برسه به زهد و پرهیزگاری رازیش نخواهد کرد، به خاطر اینکه او عاشق عشق ورزیدن بوده و از طرفی هم اگر قرار باشه از عشق ورزیدن و از مکتب رندانه خودش برگرده بیاد تبدیل به یک زاهد پرهیزگار بشه، اونم در جامعه‌ای که زهد ریاکارانه رو زیاد میدیده، در جامعه‌ای که در لباس در حقیقت زاهد تزویر زیاد میدیده، چه زاهدانی که لباس صوفیگری و زاهدی میپوشیدن و از این ور تزویر و ریاکاری رو پیشه میکردن. هرگز دلش نمیخواسته که در این مسیر و طریق قدم برداره، واسه همینم هر موقع که توبه کرده بلافاصله با شکست روبرو شده. جای دیگه بسیار زیبا این رو معنی میکنه و تبیین میکنه برای شما. یه اساس توبه که در محکمی چو سنگ نمود، ببین که جام زجاجی چگونه اش بشکست.
میگه اساس توبه قراره آدم به عزم راسخ برسه که توبه بکنه از یک اشتباهی. میگه اساسش که اینقدر مثل سنگ سفت بود، ببین من چقدر راحت با یک جام شراب شکوندمش. ببین که جام زجاجی چگونهش بشکست. قاعدتاً با سنگ شیشه میشکنن، ولی داره میگه اینجا توبه مثل سنگه، ولی من این توبه رو با شیشه شکوندم. میرسیم به بیت 7 که کماکان هنرمندانه سروده شده. میگه ماجرا کم کن و بازا که مرا مردم چشم، خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. یک مفهوم عارفانه و یکی از مراسمات صوفیان رو در قالب شعر عاشقانه با کنایه گنجونده که اصلا لذت میبرید تفسیرش بکنم براتون. یه ذره حرف زیاد داره. ماجرا یعنی قصه، حالا اون داستانی که روی داده. اما بین صوفیان یک اصطلاح هست. در مراسمات صوفیان این اصطلاح ماجرا یا ختم ماجرا به این صورت هست که اگر یکی از مریدان مرشد یک مرید دیگر رو ناراحت بکنه بنا به هر دلیلی، توسط مرشد مجازات و تنبیه میشه و باید بیاد و در جمع بقیه مریدان از اون مریدی که در حقیقت دل او رو شکسته و او رو رنجونده عذرخواهی بکنه و دل اون رو مجددا به دست بیاره و اظهار پوزش بکنه. حالا ببینید حافظ با بکارگیری یه همچین مفهومی در یک غزل عاشقانه داره خیلی با کنایه از دلبرش میخواد و از معشوقش میخواد که برگرده و دل او رو به دست بیاره و این ماجرا رو ختم بکنه. مردم چشم هم که مردمک و سیاهی چشم هست. این مهم هست. به سیاهی چشم میگن مردمک. علت این که تاکید روی سیاهی میکنم از خرقه به در آوردن هست. این خرقه از سر به در آورد هم خرقه یک لباس جلو بسته بوده. بنابراین برای اینکه خرقه رو از تن در بیارن مجبور بودن که از سر او رو بیرون بکشن و این خرقه داره میگه خرقه هم از سر در آورد و به شکرانه بسوخت. خرقه سوزاندن هم باز یکی از رسم‌های صوفیان هست که به عنوان مثال وقتی که میخواستن اعلام بکنن که رفتن به یک مرحله بالاتر، از شوق و اشتیاق این خرقه رو از سر به در می آوردن و می سوزوندن که یعنی دیگه من نیازی به این نماد ظاهری صوفیان هم حتی ندارم و به مرحله بالاتری رفتن. در صورتی که حافظ اصلا در قید و بند این ماجراها نیست. حافظ طبق قوانینی که خودش وضع میکنه زندگی میکنه. بنابراین حتی مراسم صوفیان رو هم به سخره میگیره و مراسم عارفانه رو میاره در غزل عاشقانش بیان میکنه و بسیار زیباست. اینکه خرقه سوزی در حقیقت زاهدان و صوفیان برای حافظ جنبه تمسخر داره. اگه صحبت میکنه ازش این نیست که قبولش داره ها، این نیست که رسم و رسوم صوفیان رو پایبند بوده بهش، نه، صرفا در قالب تمسخر بیانش میکنه. علت دارم که میگن، جای دیگه میگه بسوزین خرقه تقوا تو حافظ که گر آتش شوم در وی نگیرم. بنابراین بعد تمسخر داره حرفش. معنی بیت اینه که معشوق من قصه کدورت و جدایی و دوری رو فراموش کن، تمومش کن، از در صلح و آشتی وارد شو، برگرد. این مردمک چشم من از شوق اومدن تو این خرقش رو به در آورده و داره میسوزونه. از شوق این که تو برگردین مردمک چشم من خرقش رو به در آورده و میخواد بسوزونه و میخواد زودتر به مرحله بعدی که مجدداً وصال توه برسه. از یک طرف دیگه این ایهام هم داره، یعنی میتونیم اینجوری هم بیانش بکنیم که مردمک چشم من که سیاهه، این خرقه، این لباس سیاه خودش رو در آورده و سفید شده، بی نور شده. چرا؟ انقدر که اشک ریختم برای این که تو برگردی. میشه این رو هم معنی کرد، چون جای دیگه‌ای هم این تعبیر رو به کار برده. در غزل دیگه‌ای میگه در یکی از ابیاتش: هنگام وداع تو ز بس گریه که کردم، دور از رخ تو چشم مرا نور نمانده است. یعنی چشم من سفید شده انقدر گریه کردم. و بیت 8 و بیت انتهایی که عرض کردم توی بیت 5 بهتون که اصلا ناراحت نیست از این که میخارگی رو انتخاب کرده و عشق ورزیدن رو انتخاب کرده و سبک زندگیش رو رندی برگزیده.
میگه ترک افسانه بگو حافظ و می نوش دمی، که نخفتیم شب و شمع به افسانه بسوخت. این افسانه هم در اینجا همین به معنای داستان هست. میگه این ترک افسانه بگو یعنی این ماجرا رو دیگه، این ماجرای کشدار این داستانی که الان توی این 7 بیت قبلی براتون داشت اظهار میکرد و اظهار ناراحتی میکرد، میگه اینو تمومش کن دیگه، بس دیگه، گله و شکایت و دردمندی رو بذارش کنار. داره خودش میگه این حرفا رو تموم کن، دست از گله و شکایت هم وردار، یه جام شراب بیار بنوش، بی وفایی یار رو هم اینجوری از بین میبری. ترک افسانه بگو حافظ و می نوش دمی، جام شراب رو بردار بیار، اینو شراب رو بخوریم و بی وفایی معشوقمون رو هم از یاد میبریم. چرا؟ که نخفتیم شب و شمع به افسانه بسوخت. میگه انقدر نالیدی کل شب و بیدار بودیم، شمع هم بیهوده سوخت، بی خود بی جهت سوخت و شب از بین رفت، حداقل اون شراب رو بیار بنوشیم، اینا رو از یاد ببریم. یعنی داشت میگفتش که یه جایی در یک بیتی، در بیت 5 میگفت این عقل من و این زندگی من رو این شراب و میخانه از من گرفته و عقل رو از دست دادم، خرقه زهد و تقوای من رو هم که شراب شسته و برده. به نظر می اومد که اونجا از این ساختار زندگی ناراحته، که همونجا هم عرض کردم نه اینجوری نیست اصلا، چون در انتها حتی ناراحتی این رو هم با می میشوره و میبره. هم میگه این افسانه گله کردن و نارضایتمندیت از زندگی و معشوق رو بذارش کنار، جام می رو بیار روی همین غم بنوش که این آتش رو مگر این خاموش بکنه و ببره. جای دیگه هم میگه چه نقشه ها که برانگیختیم و سود نداشت، فسون ما بر او گشته است افسانه. خب ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. من خودم لذت بردم از خوندن این غزل. حافظ غمگین هم باشه غزلش زیباست. بنابراین امیدوارم که غزل‌های بعدی دیوان حافظ رو هم پیگیری بکنید. بعد یه ذره سرعت دیوان حافظ رو میبرم بالا، پستاشو سعی میکنم حتما هفته یه پست از حافظ بذارم که زودتر برسیم تا زمانی که زندم دیوان حافظ رو تموم بکنیم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید. و اگر قصد حمایت بیشتری داشتید میتونید از دکمه جوین هم در کنار سابسکرایب استفاده بکنید که در قالب ممبرشیپ میرید و اونجا یک ویدیوی مجزا براش گذاشتم که اونجا میبینید و براتون توضیح دادم. همینطور اینستاگرام، اگر اینستاگرامم رو فالو نکردید لطفا همین الان فالوش بکنید، به ما کمک میکنه در جهت اینکه پیج اینستاگراممون رو هم رشد بدیم و ریکامند بشه به بقیه. هر چقدر تعداد فالووراش میره بالا و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه در خدمت شما هستن برای اینکه بتونید این محتوا رو شیر بکنید بین عزیزانتون که علاقه‌مند به شعر و ادبیات هستن. اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر در ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید که همیاری خوبی رو به ما میرسونه و به ما کمک میکنه که تسریع بدیم این فرایند تولید پست ها رو و انقطاع بینش نباشه. سعی بکنیم که سریعتر پست ها رو به دستتون برسونیم. امیدوارم که لذت برده باشید از این محتوا. به خاطر تغییر دکوراسیون هم عذرخواهی میکنم. در دکور قبلی یه مقدار مشکل صدا داشتیم، نویز صدا خیلی زیاد بود و من در حال جابجایی برای تدارک دیدن یک استودیو کاملا حرفه‌ای، نه خیلی مدرن و نه خیلی سنتی هستم، به خاطر اینکه ما اشعار سنتی رو خیلی مدرن تفسیر میکنیم. ترجیح میدم که این قاعده در دکور ما هم حتی مشخص بشه. بنابراین یک مقداری باید صبوری بفرمایید. در ماه‌های آینده به یک دکور زیبا خواهیم رسید. فعلا در استودیویی داریم ضبط میکنیم که صدامون رو بتونیم به خوبی منتقل بکنیم به شما. فکر می‌کنم از 2-3 پست آینده یه افزایش کیفیت ملموسی رو در صدا هم مشاهده خواهید کرد که لایقش هستید و من امیدوارم که بتونم محتوا رو به بهترین کیفیت به دست شما و به دیده شما برسونم که ازش ماکسیموم لذتی که میتونید ببرید رو ببرید. امیدوارم توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.